از امام صادق پرسیدن که آقا من نجالس با کی بشینیم، با کی رفیق بشیم؟ حضرت دادن عین سوال شما را از مسیح پرسیدن. از مسیح بگم براتون؟ بفرمایید آقا. سوال کردن یا روح الله من نجالس. حضرت مسیح علیه السلام فرمودن با کسی رفیق بشید، تعامل کنید که 3 تا ویژگی داشته باشه. 1 یذکرکم الله رؤیته، وقتی نگاش میکنید شما رو به یاد خدا بندازه. 2 وقتی باهاش حرف میزنی منطقت رو بالا میبره، 4 تا کلمه میگه استفاده میکنی. و یرغبکم فی الاخرة عملو، عمل او شما رو به آخرت ترغیب میکنه. 3 ویژگی در رفقامون حضرت مسیح فرمودن. واقعا امروز همینه. امروز ما با یه رفیقی داریم به نام تلفن همراه، 3 تا ویژگی داره که 1 ما رو از خدا دور میکنه، نوعا بی منطق هم هست، هر کلیپی آمد همه رو باور کردیم. آخرت چیش کاره؟ چی آقا برو پی کاره، کی از آخرت خبر داده آمده؟ دیدی هر 3 تا رو به راحتی برات بردن. اینا رو مسیح فرمود. مراقب باشید، خدا را در رفقاتون ببینید.